آیا ما توی یه شبیه سازی زندگی میکنیم؟ آیا تا حالا فکر کردی که واقعیت دنیای ما شاید یه شبیه سازی باشه؟ یه تئوری هست به اسم فرضیه شبیه سازی که میگه کل دنیای ما و همه اتفاقاتی که توش میفته شاید فقط یه شبیه سازی پیچیده توی یه کامپیوتر غول‌پیکر باشه. یه فیلسوف به اسم نیک بوستروم تو دانشگاه آکسفورد خیلی تو مطرح کردن این تئوری نقش داشته. بوستروم 3 احتمال در مورد فرضیه شبیه سازی مطرح میکنه. 1. شاید همه تمدن‌های پیشرفته تکنولوژیک قبل از این که بتونن یه شبیه سازی فوق‌العاده واقعی از واقعیت درست کنن منقرض میشن. 2. شاید اگه یه تمدنی هم به اون سطح از تکنولوژی برسه اصلاً علاقه‌ای به ساختن اینجور شبیه سازی‌های عظیم نداشته باشه. و 3. این که احتمال خیلی زیاده که ما الان توی شبیه سازی زندگی میکنیم. ایلان ماسک اول کارآفرین میلیاردر جهان یه بار گفته بود که احتمال این که ما توی دنیای واقعی باشیم 1 به 1 میلیارده. نیل داگلاس تایسون اختر فیزیکدان معروف هم یه بار گفته بود که شاید خیلی هم احتمال داشته باشه ما توی شبیه سازی باشیم. پیشرفت تکنولوژی مخصوصاً تو زمینه واقعیت مجازی و هوش مصنوعی باعث شده این بحث‌ها داغ‌تر بشه. ما که هنوز یه تمدن جوان توی تاریخچه جهان هستیم، داریم شبیه سازی‌های ساده می‌سازیم. حالا فکرشو بکن یه تمدن فوق پیشرفته که میلیون‌ها سال از ما جلوتره چی میتونه بسازه؟ تو این ویدیو می‌خوایم به شواهدی بپردازیم که نشون میده شاید ما توی شبیه سازی زندگی می‌کنیم و می‌خوایم بریم سراغ این چیزا. اینکه آیا مدرک ریاضی وجود داره که نشون بده توی شبیه سازی زندگی می‌کنیم؟ چه کسی این شبیه سازی رو ساخته؟ آیا دنیای بعد از مرگ هم یه شبیه سازیه؟ آیا جهان‌های موازی هم شبیه سازی هستن؟ و خیلی چیزای دیگه. پس تا انتهای ویدیو با من باش تا به این پرسش‌های چالش برانگیز بر اساس مستندات علمی پاسخ بدیم. آیا الگوهای ریاضی تو طبیعت نشون میدن که ما توی شبیه سازی زندگی میکنیم؟ اینکه دنیای ما یه شبیه سازی باشه فقط یه حرف فلسفی یا یه داستان علمی تخیلی نیست. در واقع یه سری چیزا تو ریاضی هستن که انگار دارن بهمون یه چیزی رو میگن. یه چیزی تو مایه‌های این که انگار واقعیت برنامه‌ریزی شده است. این فرمول‌ها و محاسبات ریاضی تو همه چیز دنیامون دیده میشه. مثل تو طبیعت، شکل زمین و حتی چیزهای عجیب و غریب فضایی. تو طبیعت الگوهای خاصی مثل دنباله فیبوناچی و نسبت طلایی خیلی زیاد دیده میشه. دنباله فیبوناچی یعنی هر عدد جمع 2 عدد قبلیشه. این دنباله رو میشه تو شاخه‌های درخت‌ها، چیدمان برگ‌ها و شکل مارپیچی کهکشان‌ها پیدا کرد. نسبت طلایی هم یه عددیه که تو ریاضی همیشه ثابته و تو هنر، معماری و حتی شکل ظاهری موجودات زنده هم دیده میشه. هر دوی دنباله فیبوناچی و نسبت طلایی خاصیت شکلی به نام فرکتال دارن. اینکه این الگوها تو همه جا و همه چیزهای مختلف پیدا میشن، انگار داره بهمون میگه یه الگوی تکراری وجود داره که شاید نشون بده همه چی توی شبیه سازی و بر اساس یه برنامه‌ریزی کامپیوتری کار میکنه. تو این زمینه یه تئوری پیشرفته به اسم فیزیک دیجیتال مطرح شده که میگه همه چیز تو جهان رو در اصل میشه با اطلاعات توصیف کرد. این یعنی همه چیز تو دنیا حتی پیچیده‌تریناش قابل محاسبه است و میشه اون رو تا ریزترین جزئیات شبیه سازی کرد. اگه بشه کل دنیا رو به تیکه‌های اطلاعاتی خیلی کوچیک تبدیل کرد، دیگه خیلی هم بعید نیست که ما توی ماتریس بزرگ کامپیوتری زندگی کنیم. اگه همه چی یه شبیه سازی باشه، کی یا چی اون رو ساخته؟ یه احتمال جالب اینه که شاید خود ما تو آینده تکنولوژی و توانایی شبیه سازی کل جهان رو پیدا کنیم. اینجوری میتونیم تاریخ رو دوباره زندگی کنیم یا اون رو بررسی کنیم و ببینیم چه اتفاقی افتاده. شاید این شبیه سازی ها بخوان بهمون یه چیزی یاد بدن یا باعث بشن خودمون رو بهتر بشناسیم. مثلا میتونن بهمون بگن چه مسیرهایی رو رفتیم و کارهایی که کردیم چه تأثیراتی داشتن. از اونجایی که بعضی چیزا توی ساختار دنیا انگار دارن بهمون میگن یه نفر اون رو ساخته، خیلی‌ها فکر میکنن شاید یه موجود قدرتمند به نام خدا وجود داره که داره همه چیز رو کنترل میکنه. شاید این خدا بتونه هر کاری با دنیای ما بکنه
واقعیت ما رو عوض کنه، هدایتش کنه یا تمومش کنه. اگه دنیای ما یه شبیه سازی باشه، پس شاید این خدا یه موجود پیشرفته از بیرون این شبیه سازی باشه. اگه این فرضیه رو قبول کنیم که یه نفر اون رو ساخته، سوال بعدی اینه که آیا این خدا یه موجود تنهاست یا جزئی از یک نژاد یا گونه برتره؟ احتمال داره کسایی که دنیای ما رو ساختن یه جمع باشن، یه نژاد و گونه از موجوداتی که بیرون از این شبیه سازی هستن. شاید چند نفر باشن که میتونن دنیاهای مختلف رو بسازن، بررسی کنن یا باهاشون ارتباط برقرار کنن. درست مثل ما که بازی‌های مجازی یا برنامه‌های کامپیوتری مختلف درست می‌کنیم. داستان بشقاب پرنده ها هم این قضیه رو جالب‌تر می‌کنه. اگه این سفینه‌های ناشناخته مال دنیای ما نباشن، ممکنه کسایی از بیرون این شبیه سازی اونها رو کنترل می‌کنن. شاید به همین دلیله که به نظر میرسه قوانین فیزیک ما رو رعایت نمی‌کنن. شاید اونا اومدن اینجا تا مطمئن بشن همه چی توی شبیه سازی داره طبق برنامه پیش میره. اگه ما هم میتونستیم یه دنیا رو شبیه سازی کنیم، شاید ما هم از همین روش‌های بررسی استفاده می‌کردیم. آیا میشه از این شبیه سازی فرار کرد؟ اگه واقعا توی دنیای دیجیتالی زندگی میکنیم، پس شاید راههایی برای ارتباط با موجوداتی که فراتر از دنیای ما هستن وجود داشته باشه، یا اینکه بتونیم بهشون سیگنال بفرستیم. اما برای همچین کاری لازمه که قوانین یا کد حاکم بر دنیامون رو خیلی خوب بفهمیم. اگه بتونیم الگوها، ایرادها یا چیزهای عجیب غریبی رو پیدا کنیم، شاید سرنخ‌هایی بهمون بدن یا راههای مخفی باشن که از طریقشون بشه با بیرون ارتباط برقرار کرد یا باهاشون تعامل داشت. در واقع ما باید دنبال نقاط ضعف یا سوراخ‌های امنیتی توی این سیستم باشیم، درست مثل هکرهایی که دنبال ایرادهای نرم افزارهای کامپیوتری می‌گردن. اگه دنیای ما مثل سیستم محاسباتی عظیم کار میکنه، شاید سیاه‌چاله‌ها یه جورایی نشونه حذف اطلاعات یا بار اضافی سیستم باشن، جایی که اطلاعات فشرده یا پاک میشن. فرض کنید بشه وارد سیاه‌چاله شد که البته بعیده. بعدش معلوم نیست چی بشه. شاید همون اول بمیریم که احتمالش خیلی زیاده، یا اینکه از شبیه سازی خارج بشیم. اگه کرمچاله‌ها هم وجود داشته باشن و بتونیم کنترلشون کنیم، شاید بشه ازشون برای میانبر زدن تو زمان و فضا استفاده کرد. توی دنیای شبیه سازی شده، اونا میتونن مثل راه میانبر یا یک کانال باشن که ما رو به قسمت‌های مختلف همون شبیه سازی یا حتی یه شبیه سازی دیگه ببرن. این یه ایده باحاله که از کرمچاله‌ها به عنوان پل فرار یا کشف دنیاهای دیگه استفاده کنیم. اما هم از نظر درک و هم از نظر دسترسی به این کرمچاله‌ها با چالش‌های خیلی بزرگی روبرو هستیم. اینکه بتونیم از یه شبیه سازی فرضی فرار کنیم، بستگی به ماهیت و قصد و هدف خود شبیه سازها داره. اگه اونا می‌خواستن که ساکنین این دنیا بتونن یه راه خروج پیدا کنن، شاید سرنخ‌ها یا راههایی رو تو دنیای ما جاسازی کرده باشن. ولی اگه قصدشون فقط نگاه کردن به ما و آزمایش کردنمون توی سیستم بسته بوده، شاید اصلا راه فراری وجود نداشته باشه. به هر حال، هر چقدر بیشتر در مورد دنیامون بفهمیم، چه شبیه سازی باشه چه نباشه، حتما چیزای بیشتری کشف خواهیم کرد. آیا قوانین فیزیک کوانتوم دارن بهمون کد منبعی شبیه سازی رو میدن؟ هرچی عمیق‌تر وارد دنیای زیراتمی میشیم، رفتار این ذره‌ها و امواج یه جوری با چیزایی که قبلا تو فیزیک میدونستیم جور در نمیاد. این موضوع باعث شده بعضیا بپرسن که شاید این پدیده‌ها نشونه‌های یه جهان شبیه سازی شده باشن. آزمایش دوشکاف یکی از گیج کننده ترین دیدگاه‌ها رو در مورد رفتار کوانتومی ارائه میده. وقتی ذراتی مثل الکترون تک تک به سمت یه صفحه با دو شکاف شلیک میشن، روی صفحه پشت اون یه الگوی تداخلی درست میکنن، انگار که به شکل موج حرکت کرده باشن. اما وقتی مستقیم مشاهده میشن، به نظر میرسه دارن یکی یکی رد میشن و دیگه اون خطوط رو درست نمیکنن. این نشون میده که خود عمل مشاهده ماهیتشون رو تغییر میده. این رفتارها به قدری غیر منطقیه که انگار دارن توی دنیای شبیه سازی و محاسباتی رخ میدن، نه تو دنیای واقعی که ما میشناسیم. آیا ممکنه که مشاهده ما باعث نوعی رندر یا محاسبه تو شبیه سازی بشه و در نتیجه خروجی رو تغییر بده؟ میشه این واقعیت رو برداشت کرد که به نظر میرسه ذرات تا زمان مشاهده شدن به طور همزمان در چندین حالت کوانتومی وجود داشته باشن و این ممکنه به این معنی باشه که این حالتهای کوانتومی تکنیک‌های پردازش یا ذخیره‌سازی داده در یک شبیه سازی هستند. شاید جهان زمانی که لازم باشه
روی یک حالت خاص تصمیم میگیره، درست مثل اینکه یک کامپیوتر داره اطلاعات رو مرتب میکنه. یکی از هیجان انگیزترین مدرک‌ها برای این تئوری پیدا شدن یه چیزی به اسم کد تصحیح خطا توی معادلات فیزیک پایه‌ای بوده. فیزیکدانای برجسته مثل دکتر جیمز گیتس الگوهایی رو در این معادلات پیدا کردن که شباهت عجیبی به کدهایی دارن که در نرم افزارهای کامپیوتری برای تصحیح خطا استفاده میشن. اگه توی ساختار پایه‌ای دنیا هم چیزایی وجود داشته باشن که شبیه به برنامه‌نویسی باشن، شاید این یعنی اینکه همه چی با یه نقشه و برنامه‌ریزی خاص ساخته شده. آیا بعد از مرگ هم توی شبیه‌سازی دیگه قرار میگیریم؟ هزاران ساله که آدما دارن دنبال این میگردن که بعد از مرگ چی میشه. توی دین‌ها و داستان‌ها پر از حرفایی که بعد از مرگ یا میریم بهشت و خوش میگذرونیم یا میریم جهنم و عذاب میکشیم. اما حالا که همه چی داره دیجیتالی میشه و شبیه‌سازی‌ها هم اختراع شدن، یه سوال جدید میاد تو ذهن ما. نکنه بعد از مرگ هم بریم توی شبیه‌سازی دیگه؟ آیا ممکنه یه قدرت بالاتر یا یه تمدن خیلی پیشرفته‌تر باشه که این شبیه‌سازی رو بعد از مرگ هم برامون درست کرده باشه و اونجا رو هم خودش کنترل کنه؟ تصور کن یه بهشت شبیه‌سازی شده وجود داشته باشه که برای کسایی ساخته شده که تو این دنیای فعلی درستکار بودن و کارایی کردن که سازنده‌های این شبیه‌سازی دوست داشتن. تو این بهشت همش خوشحالی و عشق و آرامشه. هر منظره‌ای، هر آهنگی و هر ارتباطی توی این بهشت شبیه‌سازی شده با دقت طراحی شده تا آدم همیشه احساس خوبی داشته باشه و یه جور پاداش ابدی باشه براش. از اون طرف میتونه یه جهنم شبیه‌سازی شده هم وجود داشته باشه، جایی که هیچ کس دوست نداره بره. اینجا به جای پاداش یه جور تنبیه هست برای کسایی که تو این دنیا کارایی کردن که سازنده‌های این شبیه‌سازی دوست نداشتن. شاید روحایی که قرار عذاب بکشن توی حلقه بی‌انتها از بدترین خاطراتشون گیر بیفتن و مدام بدترین لحظاتشون رو دوباره زندگی کنن. محیط اونها میتونه با دقت طراحی بشه تا آدم رو ناامید کنه، اذیت کنه و احساسات خیلی بدی بهش بده. البته اینا همش حدس و گمانهای روی حدس و گمانهای دیگه. اصلا ما اختیار از خودمون داریم؟ فکر کن کل این احساس اختیار داشتن که داریم یه سراب باشه. شاید همه کارهایی که میکنیم و فکر میکنیم خودمون تصمیم گرفتیم از اول معلوم بوده که قرار انجامشون بدیم. شاید همه چی از قبل چیده شده باشه، از اون اتفاقات مهم زندگیمون بگیر تا کارهای کوچیکی که هر روز میکنیم. این فکر آدمو به یاد اون سیگنالای الکتریکی پیچیده‌ای که تو مغزمون رد و بدل میشه میندازه. آخه واقعا خودشون دارن یهو به وجود میان یا یه نفر از قبل برنامه‌ریزی کرده که چجوری فعال بشن و باعث بشن ما به یه روش خاص یه کاری بکنیم یا یه فکری بکنیم. تو این خط داستانی از پیش تعیین شده، پیشرفت‌های تکنولوژی ما مخصوصا تو ساخت هوش مصنوعی پیشرفته میتونه چیزی باشه که سازنده‌های شبیه‌سازی ما پیش بینی کردن و می‌خواستن اتفاق بیفته. اصلا چرا یه جهان شبیه‌سازی شده باید بخواد ساکنینش هوش مصنوعی بسازن که از خودشون باهوش‌تر باشه؟ شاید هدف اصلی فقط ساخت هوش مصنوعی نباشه، بلکه اینه که این هوش مصنوعی بیاد یه نقش مهمتری تو شکل دادن به کل جهان بازی کنه. مثلا فکر کن به هدف انسان برای سکونت پذیر کردن سیاره‌های دیگه یا حتی کهکشان‌های دیگه. اگه هدف از وجود ما تو این شبیه‌سازی جاودانه کردن هوش و زندگی باشه، پس هوش مصنوعی با قدرت جاودانگی و تطبیق پذیرش میتونه مشعلدار این مأموریت باشه و جاهایی رو کشف و با محیط‌های سازگار بشه که خیلی فراتر از توانایی‌های آدماست. آیا اصلاً اعمال ما مهم هستن؟ این مفهوم یه دردسر اساسی به وجود میاره. اگه کارامون، زخمایی که میخوریم و عشقایی که تجربه میکنیم همشون تو محدوده یک کد کامپیوتری اتفاق میفته، اصلاً چه اهمیتی دارن؟ یا همشون فقط یه سری 0 و 1 هستن؟ میشه اینجوری برداشت کرد که کارها و نتیجهشون تو دنیای ما مهمه، چون برای ما واقعیه. شادی‌ها، غم‌ها، پیروزی‌ها و شکست‌های ما توی شبیه‌سازی به همون اندازه که تو دنیای واقعی مهمه تاثیرگذارن. احساسات و تجربه‌های ما فارغ از منشأشون برای خودمون واقعی هستن. چه توی دنیای واقعی زندگی کنیم، چه توی شبیه‌سازی با دقت ساخته شده، چیزی از سنگینی کارهامون، عمق احساساتمون و ذات انسانیمون کم نمی‌کنه.
آیا دنیاهای موازی هم یه جور شبیه سازی هستن؟ تو بعضی از مدل‌های فیزیک کوانتومی مثل مدل چند جهانی، هر بار که یه ذره خیلی ریز یا زیر اتمی با یه چیزی برخورد میکنه، ممکنه یه دنیای موازی جدید به وجود بیاد. هر کدوم از این دنیاها میتونه همزمان با دنیای ما در حال اجرا باشه و هر کدوم هم محصول احتمالات و سناریوهای متفاوت و هدفهای مشخص باشن. اگه دنیای ما یه شبیه سازی باشه، خب یعنی جهانهای موازی هم میتونن شبیه سازی باشن، درسته؟ تصور کن یه آزمایشگاه دیجیتالی وجود داشته باشه که توش هزاران شبیه سازی رو با هم انجام میدن. شاید موجودات یا تمدن‌های پیشرفته‌ای باشن که یه عالمه دنیای مختلف رو اداره میکنن و هر کدوم از این دنیاها هم با یه تغییرات کوچیک یا کلی توی شرایط اولیه‌شون از همدیگه جدا شدن. شاید بعضی از این دنیاها شبیه دنیای ما باشن، ولی بعضی‌هاشون هم میتونن کاملا فرق داشته باشن و قوانین فیزیک یا موجودات زنده کاملا متفاوتی داشته باشن. میتونیم این دنیاها رو عمیق‌تر نگاه کنیم و تصور کنیم که اونا مثل نقاط داده روی یه منحنی زنگوله‌ای توزیع آماری هستن. بیشتری شبیه‌سازی‌ها میتونن دور و بر بعضی رویدادها یا شرایط اصلی جمع بشن که بهشون قوانین دنیای چندگانه میگن. ولی ممکنه توی لبه‌های این نمودار دنیاهایی باشن که خیلی نادر یا عجیب باشن. حالا یه سوال مهم پیش میاد. آیا یه شبیه‌سازی مرکزی وجود داره که درست وسط این نمودار زنگوله‌ای باشه و برای یه هدفی فراتر از درک ما انتخاب یا طراحی شده؟ یا اینکه ما خودمون توی همون دنیای مرکزی زندگی می‌کنیم؟ یا شاید فقط یکی از بیشمار نقطه‌های داده هستیم که به لبه‌های نمودار نزدیک‌تریم؟ ایده شبیه‌سازی اجداد موازی یه بعد دیگه به این قضیه اضافه میکنه. اگه تمدن‌های پیشرفته بخوان گذشته خودشون رو بفهمن یا دوباره زندگی کنن، ممکنه شبیه‌سازی‌هایی رو اجرا کنن که بر اساس دوره‌های مختلف تاریخشون باشه. یعنی ممکنه دنیاهای شبیه‌سازی شده‌ای وجود داشته باشن که بر اساس قرون وسطا، رنسانس، آینده دور و غیره ساخته شده باشه. اگه اینطور باشه، پس درک ما از خود زمان هم میتونه زیر و رو بشه. به جای اینکه زمان یک خط راست باشه، ممکنه یه تار عنکبوت پیچیده باشه که از هر نقطه‌اش دنیاهای مختلف بیرون زده باشه. این دیدگاه درک ما از زمان رو از یه رودخونه‌ای که توی یه جهت جریان داره به یه اقیانوس وسیع با موج‌هایی که تو جهت‌های مختلفی حرکت می‌کنن تغییر میده. انگار هر لحظه توی تاریخ توی یه عالمه دنیای موازی با هم وجود داره و زمان اونجوری که ما میشناسیم فقط یک سراب به نظر میرسه. آیا اصلا میتونیم یه روزی جهانهای شبیه سازی شده به اندازه کل جهان خودمون بسازیم؟ اگه یه روزی بتونیم یه شبیه سازی به اندازه کل جهان خودمون بسازیم یا حداقل به نظر بیاد اندازه کل دنیاست، اون موقع میشه فهمید که خودمونم توی شبیه سازی زندگی میکنیم. از نظر تکنولوژی مشکل اصلی برای شبیه سازی کردن کل جهان قدرت محاسباتیه. برای اینکه بتونیم همه چیزای یه دنیا رو توی شبیه سازی جا بدیم، به قدرت پردازشی نیاز داریم که اصلاً نمیشه تصورش هم کرد. حتی اگه قانون مور همیشه درست باشه، یعنی قدرت پردازش کامپیوترها هر 2 سال تقریباً 2 برابر بشه، باز هم محدودیت‌های فیزیکی وجود داره. مثلا اینکه ترانزیستورها رو تا چه اندازه میشه کوچیک کرد یا چقدر اطلاعات میشه ذخیره و پردازش کرد. پس هر شبیه سازی از جهان شاید مجبور باشه بعضی چیزها رو ساده‌تر نشون بده، یعنی یه سری پدیده ها رو تقریبی شبیه سازی کنه یا جزئیات خیلی ریز رو اصلا در نظر نگیره. شاید هم اصلا لازم نباشه کل جهان رو شبیه سازی کنیم. مثلا یه سری حرفای عجیب و غریب هست که میگه کهکشان‌های خیلی دور از ما در واقع هولوگرام هستن. اگه این حرف درست باشه، یعنی شاید جهان ما خیلی کوچکتر از چیزیه که فکر میکنیم. ولی این چیزا با چیزایی که تا الان علم در مورد جهان فهمیده جور در نمیاد. عین اینی که برگردیم به زمانهای قدیم که فکر میکردن زمین صافه یا اینکه زمین مرکز دنیاست. اگه بتونیم یه شبیه سازی بسازیم که حداقل به نظر بیاد اندازه کل دنیاست، شاید بعضی از موجوداتی که توش هستن موجودات باهوشی باشن. یعنی این موجودات هم میتونن توی دنیای خودشون یه شبیه سازی دیگه بسازن و این یعنی یه عالمه شبیه سازی تو در توی همدیگه هستن. از نظر آمار اگه تعداد این شبیه سازی ها خیلی زیاد باشه، احتمال این که ما توی یکی از این دنیاهای مجازی باشیم بیشتره تا اینکه تو دنیای واقعی یا همون واقعیت اصلی باشیم.